أما بعد فقد قال الحكيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. برادران ایمانی، عزاداران سید الشهدا، بعنوان 40 سید الشهدا تمام دنیا امروز غوغاست و ما شما هم اینجا جمع شدیم. 40 از نظر تاریخی دو قول است که یک قول را تمام قبول داره و یک قول را بعضی قبول داره. وی که تمام قبول داره جابر ابن عبدالله انصاری با عطیه اوفی دا اولین 40 سید الشهدا دا میدان کربلا تشریف آوردن و قبر شریف سید الشهدا را زیارت کردن. اما قول دوم را که بی دو عالم و قافله اسرا از شام دا 40 دا کربلا رسیده باشد، بعضی علما قائل است و بعضی علما ایره قائل نیست و کتابای زخیم دا سلسله ازی مثلا نوشته شده. ما طرف از اونه میخوایم اشاره کنم، شما بهتر میدنین. مو ماتمداری که بونی، ازاداری که بونی عزیزا یک مقصد داره و او مقصد ازاداری را در زیارت عاشورا مو ایتر مگیم ای یجعلنی معکم فی الدنیا والآخره. اهل بیت، شما در دنیا مظلوم بودین برای ازی که درس انسانیت و درس پروردگار را، درس جانشینی خدا را در روی زمین که انسان برای ازو آفریده شده در انسان بدین. لیکن جاهلای زمان، مستکبرین زمان، جا طلبا و کرسی پرستای زمان جلو شما گرفتن و شما را مظلوم قرار دادن. امروز 1400 سال تیر شده، موز خدا دعا منیم یجعلنی معکم فی الدنیا والآخره. خدا مور همراه شما قرار بده در دنیا و آخرت. فعلا دعا ازی است که قد اهل بیت باشیم. و در متن زیارت عاشورا 40 روز از زیارت از خود عاشورا تیر شده و گفته شده زیارت عاشورا را که زیارت عاشورا حدیث قدسیه از زبان مبارک و مقدس و منور امام باقر علیه السلام. این زیارت است و درس بسیار زبردست و بهترین است که بریت الی الله و الیکم منهم. در این زیارت درس منیم خدایا ما از دشمنای اهل بیت، از اخلاق از اونا، از کردار از اونا، از تمام از اونا بیزاریم. همراه استوسته، همراه اهل بیت هستیم. یعنی در زیارت عاشورا درو برتی مشنیم. چطور یک نفر که در پلیس مورا برتی مشنه، دیگو فورس مورا برتی مشنه، اونجا باید ڈاکیومنٹس خود شو کنه، صلاحیت خود شو کنه، لیاقت خود بوگه. در زیارت عاشورا مویا و او لعن هم یک حکمت داره. گفته شده 100 دفعه لعن بخوانین، 100 دفعه سلام بدین و بار بار اللهم لعن اول ظالم ظلم حق محمد و آل محمد و آخر تابع له علی ذلک. اینا اشاره طرف ازی است که مو لعنت بونی قد از اونا، بلی از اونا لعنت بونی مو دا کردار از اونا نیسته. مو از کردار از اونا بیزار هستیم. اونا هر عادتی که داشت، هر گبی که داشت، هر عقیده‌ای داشت، هر کرداری داشت، ما بیزار هستیم. دا زیارت عاشورایی است و عرض منیم که خدایا تقرب الی الله مو دا وسیله شما خدایا دا وسیله اهل بیت تقرب حاصل منیم. هیچ جای زیارت عاشورا گواهی نیست که گواهی بده، گواهی نیست در زیارت عاشورا. فقط براعت است،
احساس اظهار محبت است، اظهار یکجهتی است، اون دعای اظهار یکجهتی. خود یکجهتی فعلا معلوم نیه، لیکن امن امین هم نشده. مطابق روایات زمانی که نطفه تبدیل به مزغه شده 40 روز می لگه، یعنی ترقی. مزغه تا وقتی که علقه و خونی بسته تیار شده 40 روز طول میکشه و از او بالاتر 40 روز کسته طول میکشه، یعنی 40 روز یعنی ترقی، 40 روز یعنی پیشرفت، 40 روز یعنی یک مرحله بالاتر رسیدن. و 40 روز را زیارت عاشورا را زمزمه کده باشین، زمزمه کدیم الحمدلله. خدا توفیق داده مو شما را. بعد از 40 تازه نوبت به زیارت 40 میرسه. زیارت 40 چیه؟ مقامش بالاتره. چرا؟ چون که تو اونجا باید گواهی بدی اشهدو خدایا ما گواهی بدم انه که حسین ولیک ولی است و ابن ولیک و فرزند ولی است و صفیک و ابن صفیک فرزند صفی است و برگزیده است و خود برگزیده است. این گواهی میده. گواهی خبرش طور است. خوبه که می مؤمنین از این مسائل هم با خبر شدن، چون که ما این پیش از ما بعض اوقات در بعضی مسائل شرعی میخوای گواهی بدن خبر نداره. برار حرام است اگر خبر نداشته باشی یک چیز را گواهی بدی. باید بینگرنی واقع را، باید دیده باشی در چشم سر تا گواهی بدی. تا در چشم سر ندیده باشی گواهی نمیدی. وقتی که تو گواهی انجام میدی تو یک مرحله را تیر کده، تو اظهار برات نسبت به دشمنان کده، تو خود خورا از رای قرب حسین در قرب خدا نزدیک کده. بعد از 40 روز تازه میگی ما گواهی دادم. شما حتما میگین خب ما به چشم سر ندیده. بله چشم دودن است، یک چشم سر یک چشم دل است. چشم دل کار تا او زمانی که منش ریا باشه، منش حسد باشه، منش تکبر باشه، منش گندگی اخلاقی کی باشه، او چشم کاره کی بی ناموش نه. زمانی که در قرب سید الشهدا وقتی که شما گفتین ما از دشمنای سید الشهدا بیزار هستیم، وقتی که گفتی که ما در سلک و مسلک سید الشهدا هستم، ما در تقرب خدا از رای سید الشهدا میرسم، باز چشم دل تو بعد از 40 روز واس شده حالا گواهی میدی. گواهی دادن مطلب شی نیست. و بعد میفرمایی اونجا عرض منی پر انشاءالله بعدا میخوانیم داخل از این مجلس زیارت 40 را. بعد میگیم خدایا اشهدو که تو را گواه میگرم که ما انا ولی لمن والا، ما قد هر او کس دوست هستم که حسین قد از او دوست است و عدو لمن عادا، ما قد هر او چیز دشمن هستم قد از او هر کس دشمن هستم که حسین قد از او دشمنه. ما از شما برادرای قوم عرض منم سید الشهدا قد مانند شیخ زکزاکی که از جای ما بسیار دوره، هزاران کیلومتر فاصله است. شیخ ابراهیم زکزاکی حفظه الله ما قد از او رشته ایمانی داریم، چون که او دوست حسین بس دوست از ما است. میتونه الحمدلله قبول داریم. در هر جایی که یک مؤمن باشه، هر جایی که یک شیعه باشه، بلکه هر مسلمانی در جای باشه او دوست از مویا، چون که دوست حسینه. اما عزیزا و دویمنه جمله شک مقداری کم خطرناک است، یا کم خرچه میخواه. ما عرض کنم خدمت شما در مکه نشسته بودیم، پالویم یک نفر از بنگلادش بود، گفت مو علی محبت است. گفتم چطور علی محبت است؟ گفت هم کسی کو برا نہیں کہتے، हम सबको रज़ी अल्लाह पढ़ते हैं, सबको मानते हैं, सबके साथ मोहब्बत करते हैं. گفتم نشد. بس ما گفتم تو خود تو ما قد از تو دوست باشم، قد دشمن تم دوست باشم، دوست از دوستم یا نیمه دوست از دوستم. من بیچاره اگر موقعی سید الشهدا دوستیم، اگر موقع دوستای سید الشهدا دوستیم، بس لازم است که قد دشمنای سید الشهدا هم دشمن باشیم. کیه دشمن سید الشهدا؟ در درجه اول معذرت که صد گناه، غیبت، تهمت، الزام اینا هست. اینا دوستای سید الشهدا نی، اینا دشمنای سید الشهدا. ازادار مو، سینه زن مو، صدقه ازو سینه زدون تو، صدقه ازو ماتم تو، صدقه ازو ازاداری تو. لیکن یاد تو باشه که دوست سید الشهدا اگر دوست داره قد دشمنی سید الشهدا هم دشمنی کو. دشمنی سید الشهدا گنایا، بے حیائی، دشمنی سید الشهدا فحاشیه،
و کسانی که و عناصری که دمن قوم ده هر عنوانی فحاشی بغیرتی ناپاکی رو میارن، اونا دوست سید الشهدا شده نمیتن عزیزا، اونا دشمن سید الشهدا. ما کوشش کنیم اینا رو بیاریم، اینا رو سمجاو کنیم، اگر نشد اینا در دشمنی پخته شده جان از اینا نکنیم. قد از اینا رابطه داشتی در قیامت کار تو گیر است عزیز ما. قد از او کسایی که تو رابطه تو است بینوان قوم بینوان طایفه تو هرچی و او دشمن سید الشهدا است، بس تو قد سید الشهدا دوست نیه. قد دشمن سید الشهدا اگر دشمن نیسته بس تو قد سید الشهدا دوست نیست عزیز ما. لہذا خدا را گواه گرفتم میگی خدایا تو گواه باش، تو از دل از ما با خبری. معنی ازی خبر یک دیگه معنی داره که تو از دل از ما با خبری. اگر ما دروغ میگم خدایا تو هر عذابی را بل از من نازل کو، چون که ما غلط گواهی میدم در صد تو در غلط چیز گواه میگرم. لہذا عزیزا این زیارتا و نو معناها را درد زیارت 40 و بعض امی زیارت می خیبوگا که در زیارت عاشورا گفتیم از خدا دعا میکردیم ای یجعلنی، ای خدا تو مرا قرار بدی ما هم قد اهل بیت. لیکن بعد از 40 روز حالا که در زیارت 40 رسیده بس چی موگی اینی معکم، ما همراه شماییم یا حسین، لا ما عدوکم، قد دشمنای شما نیستیم. امروز عزادارای مو حسین زنای مو اونایی که برای سید الشهدا گریه مونن اونا قد خود باید تجدید میثاق کنن، دوباره یک دفعه خود خانه چکانی کنن، خود فشار بدن و بگن که مو امروز قد از تو است سید الشهدا هستیم یا نیستیم. امروز فیصله کنیم. اگر قد گناهی قد سید الشهدا نیه، اگر قد ریایی قد تکبری قد تعصب بیجای است، قد تعصبات طایفگی و قومی و از این چیزا گرفتار است، تو قد سید الشهدا نیست عزیز ما. کار خورا بسنجو، قبر قیامت خود فکر باش. اما عزیزا امروز حضرت زینب صلوات الله علیها رسیده، از شام بلا رسیده، با مصیبت ها رسیده، با زحمات رسیده. جناب عطیه اوفی و جناب جابر عبدالله انصاری مشغول زیارت است. یک سر و صدا از دور پیدا میشنن و گفته میشنن که جناب عطیه موگا جابر باید بوری جایز موست نمانده اینجا، چون که بی بی زینب صلوات الله علیها ماین وقتی که بی بی دو عالم تشریف میارن خود خو بله قبر برادر میاندازه. ای برادر چی مصیبتایی چی زحمتایی فرزندانت را زدن، تازیان نزدن، مشکلات، اما مصیبت های دیگه زبان حالی بی بی زینب صلوات الله علیها. ما بازار شام دیدم برادر، ما پیش نماربا بودم برادر، ما مصیبت ها دیدم. بعد می فرمایا برادر این مشکلات برای ازی بود که دین باشه، زبان حال حضرت زینب است، برای ازی که لا اله الا الله باشه، برای ازی که پرده و حجاب و عفاف باشه، برای ازی که پاک دامنی باشه، برای ازی که انسانیت باشه. بله عزیزا، اما یک منظره بسیار برای زینب مشکل بوده باشه. ما در کتابی ندیدم، آیت الله نجفی مرشی فرموده باشن، مو با واسطه از اونا شنیدم که می فرماید زمانی که یزید بله تخت نشسته بود، جلوی یزید یک میز گذاشته شده بود، بله ازی میز یک تشت بود، داخل تشت سری بریده مولای با حسین ظالم چوبی خضران بر دستش بر لب دندان مولای ما میزند. تا نمیزنه حسین چه دندانای خوبی داری، چقدر خوب دندانا داری. این منظره نزدیک بود بچای حسین زرترک بشن، نزدیک بود زینب زرترک بشن. لازم بود یک کسی، آقای نجفی مرشی میفرماید که یک کسی باید بچه را تسلا میداد. لذا چشمان بریده، سر بریده، چشمان سر بریده باشد، یکی یکی بچه را نگاه کرد. اما روی زینب که قرار گرفت، از سر بریده اشکای تازه. یعنی زینب تو از همه مصیبت بیشتر دیدی، تو خیلی زحمت کشیدی، تو خیلی قربانی دادی. و سیعلم الذین ظلموا ای منقلبی ینقلبون.